با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 131مین اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و بعد فصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. خیلی زود و تند و سریع میریم به سراغ اهم اخبار 2 هفته گذشته. ابتدا سخنان موشکی آقای بزرگ در جمع مداحان تبدیل میشود. ایشان در این سخنرانی یک شاهکار ادبی جدید خلق کردند. سپس سخنان رئیس جمهور منتخب در بازدید از وزارت ارتباطات تبیین می شود. در ذیل تبیین این سخنان از مصیبت‌خوانی رئیس قوه قضا برای رئیس قوه مجریه هم آگاه می شویم. چهارشنبه هفته گذشته 11 فروردین ماه مداحان رفتن به بیت آقای بزرگ تا ایشان یعنی آقای بزرگ به بهانه نصیحت آنان یعنی مداحان سخنرانی کنند. برای همین آقای بزرگ این سخنرانی رو با مدح مداحان آغاز کرد. این مسئله مداحی در کشور ما یک پدیده است. واقعا رسما یه عده‌ای به دلیل مدح و ثناگویی همون چاپلوسی کردن حقوق و مزایا دریافت میکنن، از امتیازات فراقانونی و مسئولیت قضایی بهره مند میشن. شبیه این رو ما در هیچ جای دیگری نداریم. دقیقاً، چون همه جای این عمل تقبیح میشه. اینم از ابداعات نظام مقدسه. این پدیده در خور کار علمی است، یعنی واقعا جا دارد دانشجویان ما، اساتید ما، محققین ما بنشینن روی این پدیده فکر کنن، کار کنن، هم تفسیر و تحلیل کنن، هم راه‌های علمی گسترش این رو به ما نشان بدن و یاد بدن. هیچ تعجب نکنید اگر از فردا یک دانشکده‌ای به اسم دانشکده مداحی وسط دانشگاه تهران تأسیس بشه. خلاصه بدین ترتیب عده‌ای چاپلوس مجیزگوی برای این کارشون نشان علمی هم دریافت میکنن. صدور مدرک علمی مجیزگویی مصداق بارز سقوط ارزش هاست. یه نکته دیگری که خوشبختانه امروز در جامعه مداح تا حدود زیادی رواج دارد توجه به مسائل جاری روز است که خب شنیدید اینجا امروز در بخش‌های مختلفی راجع به مدافعین حرم و مسائل جاری روز، اینا خیلی مسائل مهمی است، اینا مسائل اساسی است. توجه فرمودین چرا مداحان پدیده مهمی هستن برای نظام مقدس؟ یک ابزار دیگه برای تبلیغ و تایید سیاست‌های نظام مقدس که عموماً بر ضد منافع و مصالح ایران و ایرانیانه. بالاخره این حکومت هم به پایان میرسه. اون موقع مداحان میمونن و قضاوت جامعه. خلاصه آقای بزرگ بعد از مدح مداحان وارد بخش سیاسی فرهنگی نظامی سخنانشون شدن. یک جماعتی هم در رأس این نظام قرار گرفتن از اول که طبیعت اینا این است که از قدرت‌های بزرگ نمی‌ترسن و او روحانیونه. اینو خود تحلیلگرا و جامعه شناسای غربی امروز میگن، از اول انقلاب هم میگفتن. و این آخوندا نمیترسن از ما. ده نبایدم بترسن از اونا. خود اونا اینا رو در رأس قرار دادن. راجع به نترسی آخوندا همین بس که همشون با ندامتنامه از زندانهای طاغوت بیرون اومدن. حالا بعضیشون ممکنه وابسته هم باشن، هستن، نه اینکه حالا، اما طبیعت نظام آخوندی در جامعه شیعه یه چنین طبیعتی است. حالا اتفاقا اینا در رأس این نظام قرار گرفتن. خیلی خوب بابا، نظام آخوندی اصلا طبیعتش شجاع و غیر وابسته. اصلا از طرز سرنگونی پای میز مذاکره نمیره، از خط قرمزاش هم عقب نشینی نمیکنه، 2 جام زهرم تو کارنامه‌اش نداره. اما خب حالا مشکل این نظام آخوندی با اون استکبار چیه؟ حالا سردمداران حکومت هم نمیترسن از هیمنه جهانی. این برای استکباری خطر عمده است. این خطر کاملا بزرگه، لذا جبهه علیهش تشکیل می شود، کمان که الان علیه جمهوری اسلامی جبهه تشکیل شده. این جبهه امروز هم وجود داره، از انواع و اقسام شیوه هم داره استفاده میکنه. خب مثلا یکی از این شیوه ها یا ابزارها چیه؟ از ابزار دیپلماسی استفاده میکنه. دیپلماسی گفتگوی سیاسی، مذاکره سیاسی، بدبستان سیاسی یکی از ابزارهاست.
پس یعنی اصلا نباید با جبهه استکباری که شامل همه کشورهای پیشرفته میشن وارد گفتگوی سیاسی شد، چون ممکنه اونا ما صدمه بزنن. برای همین شما با گفتگوی سیاسی مخالفین دیگه. بنده مخالف نیستم، بنده با گفتگوی سیاسی، البته نه با همه، استثناء دارد، اما در سطح مسائل جهانی با گفتگوی سیاسی بنده موافقم. من تو این زمینه ها از زمان ریاست جمهوری حرف داشتم، دنبالگیری میکردم. پس شما در این زمینه هم تخصص دارین، در دیپلماسی هم حرف دارید. ولی مثلا همین 3 سال پیش یه چیز دیگه ای میگفتین راجع به دیپلماسی ها. من دیپلمات نیستم، من انقلابیم. اتفاقا این جمله شما توسط ذوب شدگان در ولایت به عنوان جمله سال هم انتخاب شد. قانون 32 اپوزیت. وقتی طرفدارانتون از خودتون بی سوادتر باشن، سوتیهاتون برجسته تر میشه. ما با گفتگوی سیاسی اینجور وانمود نکنن که کنهو ما اصلا با گفتگو کردن و با اینا مخالفیم. نه خیر، ما هم بیشتر از اینا موافقیم، هم در یه جاهای بیشتر از اینا بلدیم این کارا رو. میدونیم هم که چجوری باید عمل کرد. باشه بابا، شما اصلا شاگرد هنری کیسینجر، دیپلمات برجسته، با دیپلماسی موافق. اما حالا شما بفرمایید چرا این ابزار دشمنه؟ دشمن از گفتگوی سیاسی هم استفاده میکنه، باید مراقب بود. یعنی چی دشمن از گفتگوی سیاسی استفاده میکنه؟ اونا یا با قول شما دشمن یه گروهی میفرستن، شما هم از بین ولایت مدارترین نیروهاتون که از 600 تا فیلتر رد شدن یه گروه میفرستین، میشونن با هم حرف میزنن، هر استفاده‌ای که اونا ببرن شما میبرین. این ترس آقای بزرگ از مذاکره غیر عادیه. اینی که بعضیا بیان بگن آقا فردای دنیا فردای مذاکره است، فردای موشک نیست، این حرف اگه از روی ناآگاهی گفته باشه خب ناآگاهی است. اگه از روی ناآگاهی گفته شده باشه خب ناآگاهی است. از روی آگاهی اگه گفته شده باشه خیانته. وای خیانت. کی گفته بود این حرفا؟ ایشون در صفحه توییترشون نوشته بودن یه روز قبل از این سخنرانی، اما 3 روز بعد از این سخنرانی 180 درجه تغییر موضع دادن. هاشمی رفسنجانی گفته سخنان مرا درباره موشک و گفتمان دنیای آینده تحریف و تقطیع کرده و در فضای مجازی منتشر کرده بودند. هاشمی رفسنجانی در ادامه گفته همیشه بر تکمیل و تقویت توان موشکی ایران به عنوان قدرت دفاعی و بازدارنده تأکید داشته و دارم. تحریف و تقطیع یعنی ایشون میان میگن که موشک خیلی چیز خوبیه، ولی نوشته میشه که گفتمان آینده گفتمان موشک نیست. به این میگن تحریف و تقطیع. خلاصه همیشه مسئولین عالی رتبه نظام مقدس که در رأس نظام مقدس قرار دارن به همین راحتی حرفاشون رو عوض میکنن و پس میگیرن. از بس نترسن. بگذریم، برگردیم به سخنان آقای بزرگ. اگر چنانچه نظام جمهوری اسلامی دنبال علم برود، دنبال فناوری برود، دنبال مذاکره سیاسی برود، دنبال کارهای گوناگون تجاری و اقتصادی بره که همه اینا لازمه، اما قدرت دفاعی نداشته باشه، توانایی دفاع کردن نداشته باشه، خب هر بی سر و پایی دولت فزرتی کذایی، ببخشید دولت چی؟ دولت فزرتی کذایی او رو تهدید میکنه. آهان. در وبسایت آقای بزرگ که متن سخنان ایشون نوشته میشه، کنار این کلمه یک علامتی گذاشته شده که وقتی میریم اون پایین نوشته شده در توضیح کوچک و ناچیز. اما به طور کلی زرت در ادبیات محاوره‌ای استفاده میشه و اشاره داره به گاز صداداری که از بخش تحتانی بدن انسان خارج میشه و دیگه به اون گاز نمیگن، یه خورده تلفظش تغییر میکنه. الان ناظران و مفسران سخنان آقای بزرگ به 2 دسته تقسیم شدن و با هم اختلاف پیدا کردن. بعضیشون معتقدن که آقای بزرگ منظورشون از فزرتی زرتی بودی که با ف خارج میشه و برخی دیگه معتقدن که فزرتی خودش یک کلمه جدیده که وارد ادبیات ایشون شده، ادبیات سیاسیشون البته.
به هر حال ما تا الان نمیدونستیم دیکته فزرتی چجوریه، ولی از امروز همه میدانیم که فزرتی با رزه و ت 2 نقطه نوشته میشه. ممکنه اینم به عنوان جمله سال توسط ذوب‌شدگان در ولایت انتخاب بشه. البته این نوع ادبیات محاوره‌ای از طرف تمامی مسئولینی که در رأس نظام مقدس قرار گرفتن استفاده میشه. اگر واقعا دستگاه قضایی باز میماند برای جذب قاضی بیشتر، اگر دستگاه قضایی دستش باز بود برای صرف امکانات بیشتر، حتما خدمت رسانی بیشتر هم میکرد. دولت محترم خیلی توجه نکرد به نیاز ما، با اینکه آنچه از مصیبت بنا بود بخونیم خوندیم، ولی گریهشون نیامد دیگه. حالا این هم مسئله است، هم باید مصیبت خواننده باید اهل دل باشه، هم مصیبت کسی که برش خوانده میشه. هیچ کدومشون نبودن و لذا اثر نکرد. اگر از یکی از همین مداحان بیت استفاده کرده بودین احتمالاً اثر میکرد. الحق مصیبت خوانیشون بهتر از شماست. خلاصه مملکت اینجوری اداره میشه، رئیس این قوه بلند میشه میره پیش رئیس اون قوه ذکر مصیبت میکنه تا برای راه انداختن کار مردم بودجه بگیره. بودجه برای یه قوه یعنی یکی از بخش‌های سگانه کل نظام مقدس، و چون به قول خود حاج صادق هیچ کدومشون اهل دل نیستن، بودجه لازم اختصاص پیدا نمیکنه و کار مردم هم اینجوری میمونه. بگذریم برگردیم به سخنان موشکی آقای بزرگ. اگر شما امکان دفاع نداشته باشید مجبورید عقب نشینی کنید. قدرت‌های دنیا که می‌بینید شما با صدای کلفت حرف میزنن، زور میگن، غلط میکنن، حرفای بد میزنن، زورگویی میکنن، بیشتر از همه به استناد همون سلاحایی است که دارن. بگذاریم که شما با همین سلاحایی هم که دارین عقب نشینی کردید. در هسته‌ای، برجام کسی هم نگفته شما سلاح نداشته باشید، اما اساساً چه نیازی هستش که سلاحاتون رو با این همه سر و صدا آزمایش کنید؟ روی موشکایی که قراره تو بیابونه سمنان فرود بیان بنویسین اسرائیل باید محو شود. برخی اقدامات ایران از جمله شعارهای نوشته شده روی موشک‌های این کشور شرکت‌های تجاری را عصبانی می‌کند. ایران بر اساس روح برجام باید از این گونه اقدامات تحریک‌آمیز خودداری کند. که خب فعلا خودداری نمی‌کند، چون باید یک جوری سر مردمش را گرم کند. اساساً نظامی که توان تولید کار، آسایش، آرامش و شادی برای مردمش ندارد، سر مردمش را به این گونه امور گرم می‌کند تا مردمش به یاد آسایش، آرامش و شادی و کار نیفتند. درست مثل بچه‌ای که به خاطر گشنگی و چیزهای دیگه داره گریه میکنه و شما میخوای با یه جغجغه آرومش کنی و جلوی گریه کردنش رو بگیری. امروز هم بعضیا همین آهنگو پیش گرفتن. آقا ما موشک چیه؟ موشک میخوایم جای کنیم. روزگار موشک نیست. پس روزگار چیه آقا؟ اتفاقا با این اوضاع کشور امروز بیشتر از روزهای دیگه روزگار موشکه، بر اساس نظریه جغجغه. درست مثل حق مسلم ما که هی براش خط قرمز ترسیم میشد، ولی به محض اینکه نظام به خطر افتاد همه خط قرمزها پاک شد و اساسا عقب نشینی شد. با شرایطی که پذیرفتیم کی به 190,000 سویی که مورد تاکید رهبری بودن میرسیم. ما تا 10 سال تعهد کردیم که ظرفیت غنیسازیمون 5060 سو باشه، اما از سال دهم به بعد یه شیبی رو میگیره میره بالا، یک شیب خاصی رو میگیره و از سال 13 دوباره این شیب تندتر میشه. 190,000 سو کجا و 5060 سو کجا؟ یعنی با این وضعیت تا 15-16 سال دیگه به اون چیزی که مورد نظر رهبری بود و براش روزه میخوند نمیرسیم. رهبری هم که با اون نظرشون پدر اقتصاد کشور رو در آوردن به روی خودشون اصلا نمیارن. به این میگن نترسی مقدس که مخصوص آخوندهاست. اینی که ما مذاکره بکنیم، رو کاغذ بیاریم، بنویسیم، امضا کنیم، بعد اونا هم به حسب ظاهر یک کاری انجام بدن، متا تحریم ها برطرف نمیشه، راه نمیفته تجارت. این پیداست که یک اشکالی در اونجاست. جالبه واقعا. خود آقای بزرگ امروز اذعان دارن که به دلیل برطرف نشدن کامل تحریم ها اقتصاد کشور راه نمیفته، در صورتی که همین ایشون 3-4 سال پیش یه حرفای دیگه تحویل مردم میدادن. نمیفهمند، درک نمیکنن
اونها 30 سال ما رو در مقابل تحریم واکسینه کردن. بله، این از جمله راه حل هایی بود که همین 3-4 سال پیش زمانی که اقتصاد کشور زیر فشار تحریم و در حال ویران شدن بود، رأس حکومت آخوندی تحویل مردم میداد. با مردم صادقانه باید برخورد کرد. البته رئیس جمهور منتخب در واکنش به ایراداتی که به برجام و دستاوردهای اون وارد میشه، روز دوشنبه همین هفته سخنان ایراد فرمودند. باید قدردان نعمت‌ها باشیم. اگر یه عده‌ای رفتن زحمت کشیدن، یه گره کوری رو باز کردن، مشکلات رو حل کردن، بعد بیایم حالا یه گوشش بگیم اینجوری اگه میشد بهتر بودا، اونجوری اگر میشد بهتر بودا. صرف نظر از اینکه کی اون گره کورو زده بود که الان اصلا به روی خودش نمیاره، آقای روحانی در تایید این نظرشون یک مثال بامزه‌ای زدن که حسابی نظر کاربران فضای مجازی رو به خودش جلب کرد. حالا یه مریضی که در حال خطر جانی بوده، یه بیمارستانی آمده، یه جراح ماهری آمده، عمل جراحی آمده، همه کاری کرده، سالمش کرده، آمده بیرون، حالا اون بیرون نگاه میکنه میگه این جای بخیش یه کوچولو باقی مونده، اگه اینجوری میدوخت او اثره نمیموند. خب حالا این بعد صبح تا شب راجب جای بخیه بحث میکنن. خب آقا جون، لابد جای بخیه خیلی درد میکنه یا همیشه زده بیرون؟ اصلا این جامعه میشه یک جامعه متعادل که ما همه راجب جای بخیه بحث کنیم؟ خب اصلش تو بگو. اگر این بیمارستان نبود، این جراح نبود، این تیم پزشکی نبود، این مرده بود. این الان زنده است، داره راه میره. انصافا در این زمینه باید به رئیس جمهور منتخب حق داد. یعنی بالاخره 4-5 ماه بعد از سرکار اومدن ایشون یه بخش کلیدی تحریما برداشته شد و به فاصله 2 سال بعد از سرکار اومدن ایشون بخش خیلی بزرگتر تحریما برداشته شد که به قولی اگر اون تحریما برداشته نشده بود تا الان نظام زنده نبود که جای بخیه‌اش درد کنه. اما فرمانده سپاه پاسداران انقلاب اسلامی که معلوم نیست یک نهاد نظامیه، یک نهاد فرهنگی، یک نهاد اقتصادیه، در این زمینه یک نظر دیگری داشت. فرمانده کل سپاه با نقد دیدگاهی که برجام رو مدل موفق و قابل تعمیمی برای حل مسائل مختلف میدونه، گفت برجام ضامن حداقل حقوق مردم ایرانه و نمیتونه مدل رفتار حاکمیتی نظام در موضوعات دیگه قلمداد بشه. ضمن اینکه مردم ما روحیه و تفکر انقلابی رو هرگز با روحیه و تفکر انفعالی عوض نمی کنند. این سخنان فردای اون سخنان رئیس جمهور منتشر شد. اما رئیس جمهور در همون سخنرانی سخنان جالبی هم راجع به انحصار بر زبان آوردند. انحصار معضلات خودش رو به همراه داره. حالا این انحصار دولتی باشه معضلات داره، این انحصار غیر دولتی باشه، انحصار نهادی باشه، بازم همون دردسر داره، فرق نمیکنه. که البته بر همگان واضح و مبرهن است که کدوم نهاد یا نهادهایی انحصار دارند. اما محصول اصلی انحصار همانا چی هست؟ فساد. آقای روحانی در این زمینه هم سخنان جالبی بر زبان آوردند. دولت الکترونیک یکی از راه‌های مبارزه با فساده. اگه میخوایم با فساد مبارزه کنیم، با گفتن که درست نمیشه، ما بگیم با فساد مبارزه کنیم. یعنی انقدر وضع خرابه که مقامات عالی رتبه نظام خودشون تایید میکنن که مبارزه با فساد در نظام مقدس در حد حرف فعلا. آقای روحانی در ادامه مثال عملی جالب و درخور توجهی زدند. ما الان در قراردادهای جدیدی که داریم با خارجی‌ها میبندیم تو این فضای بعد از برجام، به همه وزرا گفتیم، به وزارتخونه‌ها گفتیم یک ماده‌ای که باید بگنجونید اینه که هر گونه پولی به هر کس به هر عنوان داده شده باشه، اون به معنی باطل شدن این قرارداده. هر گونه پولی به هر کس به هر عنوان یعنی همون باج زیر سیبیلی یا حق کارچاق کنی یا پورسان که تا الان چپ و راست به مقامات قراردادبند نظام مقدس پرداخت می شده. به موجب این پورسانت‌ها و حق کارچاق کنی ها وضع هر گونه قرارداد توپل تخیلی آزاد بوده. قراردادهایی در حد قرارداد ترکمنچای و گلستان، مثل همین کرسنت. هیچ کس تحت هیچ عنوانی، اون شرکت خارجی باید بدونه که اگر $1 به کسی داده این معامله باطله. این جزو یکی از
بندهای قرارداد گنجونده میشه داره الان. یعنی تا الان نشده، قرار از این به بعد بشه. ما هم امیدواریم که بشه. اما از اینکه بگذریم، هفته گذشته یک خبر دیگه‌ای در صدا و سیمای ملی پخش شد که یه جورایی به سخنان آقای بزرگ ارتباط پیدا می‌کرد. خانه هفتم در راه علم‌آموزی دانش آموزان مدرسه‌ای در بابل وقتی یک بیل مکانیکی سرویس دانش آموزان می‌شود. ما هر روز باید چکمه بگیریم، شبا تا بالا بکشیم، یخ میزنیم تا که باید این پول درست کنیم دیگه. از اینجور اخبار در مقتدرترین کشور منطقه فراوانه. اینجا باید بچه‌ها رو با بیل مکانیکی ببرن اون ور رودخونه تا برن مدرسه. یه جای دیگه باید با کابل برن اون ور رودخونه، در نتیجه انگشتاشون قطع میشه. یه جای دیگه به جای مدرسه باید تو طویله بچه‌ها درس بخونن. یه جای دیگه هم اصلا مدرسه ای نیست. و همه اینا مردم محروم و صاف و ساده هستن، نه ضد انقلابن نه کافر. این مردم همون مردمی هستن که همیشه سنگشون به سینه کوبیده میشه. اما چرا نظام مقدس همواره در طی این 37 سال گذشته به مسئله آموزش تا این حد بی‌توجه بوده؟ شما به عنوان مداح میتونید اثر بگذارید، میتونید این جوان را از لحاظ بنیه فکری تقویت کنید. میتوانی شما اینها رو امشب با یک اجرای عالی هنرمندانه پرمغز تبدیل کنی به انسان‌های کارآمد. میتونی هم تبدیل کنی به آدمای بیخیال، بیفکر، ناامید. توحیده است، از لحاظ معنوی توحیده است. وقتی یک جماعت بیسواد که با محیط آکادمیک بیگانه هستند و خودشون محصول محیط آکادمیک و تحصیلات آکادمیک نیستند، زمام امور یک کشور رو به دست میگیرند، مداحان میشن مسئول ارتقاء فکری جوانان کشور. معلمان و استادان هم از کمترین توجه برخوردار میشن. با همین منطق تعداد مساجد و تکیه ها از تعداد مدارس و کتابخانه ها پیشی میگیره. وقتی هم که معلمین به شرایط موجود اعتراض میکنن، به جای توجه به نارضایتیشون سرکوب میشن، رهبرانشون روانه زندان میشن و باقی معترضین هم تهدید میشن. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید، در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتان جدا گوشا باشید. به صفحات اجتماعی و کانال یوتیوب برنامه سر بزنید. اپوزیت اینطوری نوشته میشه UPOZIT. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار برنامه همراهی میکنند و با تشکر از همه شما همراهان. تا دیدار دیگر، شب و روزتون خوش و خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.